ناگفته‌های تاریخ ایران. با سلام خدمت همه بینندگان عزیز. امروز جمعه 2 آبان 1404 یا 24 اکتبر سال 2025 با جلسه 15 ناگفته‌های تاریخ ایران در خدمت شما هستیم. این جلسه به گنجدره یا چیا خزینه اختصاص داره که از زبان آقای دکتر قدیری در مورد این سکونتگاه تاریخی این فلات ایران خواهیم شنید. طبق روال جلسه‌های قبلی ابتدا به معرفی باستانشناسان و محققینی که در زمینه این مکان تاریخی تحقیق و اکتشاف انجام دادن خواهیم پرداخت. در این جلسه با آقایون فیلیپ اسمیت، جولیان سالواتوره، آقای حجت دارابی و آقای توبیاس ریشتر آشنا خواهیم شد و پس از اون آقای دکتر قدیری مطالب اصلی رو برای شما ارائه خواهیم کرد. خب من با آقای دکتر فیلیپ اسمیت شروع میکنم. ایشون یک باستانشناس کانادایی و استاد دانشکده انسانشناسی دانشگاه مونترال هستند که در سال 1965 میلادی متوجه بقایای باستانی در تپه گنجدره شدند و بعد از اون طی 4 فصل کاوش در سالهای 1967 69 71 و 74 به تحقیق میدانی و کاوش در این محوطه پرداختند. علاوه بر گنجدره در نقاط دیگری از زاگرس هم به اکتشاف و تحقیق پرداختند و میتونم بگم مهمترین کارهای میدانی آقای اسمیت در ایران بوده و منطقه زاگرس و از همه مهمتر همین گنجدره بوده. یافته‌هایی که از نقاط مختلف ایران دست آوردن بعضی هاش در موزه‌های دانشگاه ساموئل فریزر، دانشگاه مونترال و همچنین موزه اسمیتسونیان واشنگتن دی سی نگهداری میشه. در زمینه انتشارات و مقالاتی که آقای اسمیت چاپ کردن، کتاب پلیولیتیک آرکیولوژی این ایران هست که تصویرش رو میبینید و تعدادی مقالات مهم به خصوص در زمینه گنجدره دارن که پس از کاوش هاشون در نشریات معتبر باستانشناسی جهان منتشر کردن و همونطور که میبینید از بین این مقالات مهمشون 3 تاش مشخصاً به گنجدره اختصاص داره و مقاله آخر هم همکاری هست که به دشت دهلوران اختصاص پیدا کرده. وقت بخیر. من امروز میخوام در مورد آقای پروفسور جولیان ریل سالواتور صحبت بکنم، یک باستانشناس برجسته کانادایی. ایشون توی شهر مونترال به دنیا آمدن در کشور کانادا و تحصیلاتشون رو توی دانشگاه مکگیل توی رشته انسانشناسی شروع کردن و دکتراشون رو هم توی دانشگاه ایالتی آریزونا و باستانشناسی قرن سنگی و تعاملات فرهنگی میان نئاندرتال‌ها و انسان‌های مدرن. بعد از اینکه ایشون سال 2007 دکتراشون رو دفاع میکنن برمیگردن به همون دانشگاه مونترال. الان استاد تمام توی دانشگاه مونترال هستن و رئیس دپارتمان انسانشناسی دانشگاه و آقای سالواتور پژوهش‌هاشون بیشتر تمرکزش هست روی تحلیل فرهنگی و رفتاری نئاندرتال‌ها، بررسی فرایند انتقال فرهنگی از پایین سنگی میانی به پایین سنگی بالایی در اروپا و مطالعه میان انسان و محیط زیست در دوران پیش از آن. رفتار انسان صرفاً باستاری از ژنتیک نیست، بلکه پاسخ پویا به محیط
فناوری و تعمیرات اجتماعی است. من در گنجدره کار کردن که آقای دکتر مفصلا صحبت میکنم. من فقط این نکته رو میگم که توی دهه 70 وقتی آقای اسمیت مطالعاتشون انجام دادن، مقدار زیادی اطلاعات باقی مونده بود توی دانشگاه مونترال که کسی اینها رو تدوین نکرده بود و توی زمان کووید ایشون و شاگرداش رو شروع کردن اینها رو کنار هم گذاشتن و یک مجموعه 3 بعدی از گنجدره تولید کردن. حالا جزئیاتشون رو، این که چقدر گنجدره مهم هست و چه چیزهایی درش وجود داره که خب دکتر به صورت مفصل راجعش صحبت میکنن. من فقط به صورت خیلی خلاصه یک سری از چیزهایی که در مورد ایشون وجود داره. حالا دلیل این که من میخوام اینا رو بگم اینه که برخلاف بقیه باستانشناسانی که بیشتر اونایی که ما راجعشون صحبت کردیم و الان در قید حیات نیستن، یه آدمی که خیلی هم اتفاقا آدم باسوادیه، به ایران هم علاقه‌منده. همین الان در قید حیات استاد تمام رئیس دانشکده است و هر ساله دانشجوهای مستر دارن و دانشجویان دکترا دارن و همین الان توی دانشگاه مونترال که اتفاقا خیلی هم توی انسان شناسی و باستان شناسی معتبره داره درس میده و این یک منبعی هست برای ما بتونیم ازش استفاده بکنیم. کشوری مثل مصر، مثل ترکیه، حتی عراق خیلی از این فرصت ها دارن استفاده میکنن. با مثلا من احترام میذارم به همه باستانشناسان ایران هستن و دانشجویانی که وجود دارن و خب ارزش کار اونها رو نمیشه اصلا دست کم گرفت، ولی همکاری با بقیه دانشگاه ها از جمله مثلا دانشگاه مونترال، دانشگاه شیکاگو، همیشه یک فرصتی هست که ما ببینیم بقیه توی مثلا اروپا، توی ترکیه، توی آمریکا، توی ساوت امریکا، آفریقا چه کارهایی کردن و از توانایی‌هاشون بتونیم استفاده بکنیم و یه همچین آدمی وجود داره که میتونه لینک ما بشه برای در واقع تبادل اطلاعات، تبادل همین که ما بتونیم چند تا از دانشجویان دکترای ایشون رو بگیریم، علاقمندشون کنیم که روی ایران کار میکنن، یک فرصت فوق‌العاده است. در صورت ایشون شخصاً در میون انسانشناسا و باستانشناسا دیدگاهشون غیر خطی و چند علتی نسبت به تاریخ بشر هست. من باورشون اینه که تاریخ تکامل فرهنگی مجموعه‌ای از مسیرهای موازی و گاه تصادفی هست و نه لزوماً یک زنجیره واحدی از پیشرفت. از دید ایشون باید به جای تمرکز صرف بر تفاوت‌ها به درک شرایطی پرداخت که باعث شکل‌گیری خلاقیت‌ها، نوآوری‌ها و سازگاری‌های فرهنگی شدن. من صحبتم رو خلاصه میکنم چون آقای دکتر مفصلا راجع به سایت و کارهایی که ایشون کردن صحبت خواهند کرد. خیلی ممنونم از توجهتون. با سلام و درود خدمت مخاطبین گرامی. تو این برنامه قصد دارم مختصری درباره بیوگرافی آقای دکتر حجت دارابی خدمتتون عرض کنم. ایشان متولد 1360 در مهران استان ایلام می باشند. دارابی دارای کارشناسی ارشد و دکترا از دانشگاه تهران است. پایان نامه دکترای او با محوریت مطالعات مربوط به دوران نوسنگی زاگرس مرکزی و تحلیل تحولات فرهنگی معیشتی جوامع نخستین منطقه تنظیم شده است. دارابی دانشیار گروه باستانشناسی دانشکده ادبیات و علوم انسانی دانشگاه رازی کرمانشاه می باشد. کاوش‌های باستانشناسی ایشان و نظارت و چندین محوطه مهم نوسنگی در زاگرس از جمله تپه‌های چیاسبز، ماهتاج، علیکش، آسیاب و گنجدره بوده است.
کاوش مشترک ایشان یکی از برجسته ترین پروژه های او کاوش مشترک باستانشناسان ایرانی و دانمارکی در محوطه گنجدره بوده است. این کاوش با هدف جمع‌آوری شواهد جدید در مورد آغاز روستانشینی و کشاورزی در مرکز زاگرس انجام شده است. تحقیقات در چغاکلان. او همچنین رهبری تیمی را بر عهده داشته که به بررسی محوطه نوسنگی چغاکلان در استان ایلام پرداختند. این کاوش‌ها بینش‌های مهمی در مورد قدیمی‌ترین بقایای معماری مربوط به آغاز کشاورزی در ایران ارائه کرده است. علاوه بر فعالیت‌های میدانی و دانشگاهی، او در تألیف و ترجمه کتاب‌ها و مقالات علمی در زمینه باستانشناسی نیز مشارکت داشته است. از آثار و تألیفات ایشان می شود ترجمه کتاب درآمدی بر باستانشناسی میدانی تألیف پیتر آلدروت نام برد. مقالات علمی پژوهشی ایشان تحول الگوی استقراری در زاگرس مرکزی در دوران نوسنگی آغازین، تحلیل ابزارهای سنگی محوطه علیکش، بررسی تأثیر تغییرات اقلیمی هولوسون بر استقرارهای انسانی زاگرس، رویکردهای نظری در مطالعه باستانشناسی نوسنگی ایران، نوسنگی شدن در غرب ایران، پیوند میان محیط و فرهنگ نام برد. این بود مختصری از بیوگرافی آقای دکتر حجت دارابی که خدمتتون ارائه شد. با سلام به همگی. من میخوام امروز از آقای توبیاس ریختر صحبت بکنم، یه باستانشناس معاصر که تو این زمینه کار کردن. آقای توبیاس ریشتر در حال حاضر دانشیار در دانشگاه کوپنهاگ هستند، اسوسییت پروفسور هستند. ایشون لیسانسشون رو در رشته باستانشناسی از دانشگاه ویلز لمپتر در سال 2002 گرفتن. دوره مستر اف فلسفی یعنی کارشناسی ارشد در فلسفه رو از همون دانشگاه در سال 2005 گرفتن و دوره دکترای خودشون رو در مؤسسه باستانشناسی دانشگاه کالج لندن UCL تحت راهنمای افراد سرشناسی آقای دکتر مارتین، گرارد و گاردنر کار کردن و در سال 2009 دکترای خودشون رو به پایان رسوندن. بعد از دفاع دکترا هم تو همون دانشگاه کوپنهاگ مشغول به کار شدن. در سال 2010 استادیار اسیستنت پروفسور، 2014 دانشیار اسوسییت پروفسور شدن. کارهای علمیشون به صورت کلی تمرکز کارشون بر انتقال از دوره اپی پالئولیتیک به نوسنگی در منطقه جنوب غرب آسیا، به خصوص در ایران و اردن هستش. یکی از همکاران کلیدی پروژه‌ای که بررسی محیط زیستی باستانی و تغییرات فرهنگی محیطی رو در ارتباط با انسان جانور تو سکونت‌های اولیه انجام داده. مقالات فراوانی داشته از جمله در ارتباط با گنجدره و همون فرآیند نئولیتی شدن در زاگرس مرکزی. با آقای حجت دارابی همکاری‌های زیادی رو داشتن که آقای دارابی در دانشگاه رازی مشغولن و با دانشمندای دیگه هم مثل پدر مورتنسن کار کردن. به صورت کلی اهمیت کارهای توبیاس ریختر تو کار دنجگره هستش که یه سکونتگاه نوسنگی در استان کرمانشاه شرق شهرستان هرسینه. خدمت بسیار بالایی داره که آقای دکتر راجبشون صحبت میکنن که در واقع کار ایشون بر اساس کارهایی هستش که فیلیپ اسمیت در دهه‌های 60 و 70 انجام دادن. بر اساس اون کار رو انجام میدن. از کارهایی که اخیراً انجام شده در 2017 و 2018 تیم مشترک ایرانی دانمارکی به سرپرستی آقای دارابی و ریختر این بازکاوی جدید گنجدره رو انجام میدن که خب هدف اینم پیدا کردن شواهد جدیدی بوده که در مورد شکل‌گیری در
زندگی پایدار و کشاورزی اولیه و اینکه چجوری حیوانات اهلی شدن رو میخواستن تو این منطقه مرکزی زاگرس بتونن دلایلش رو و مطالبش رو در واقع اسنادش رو جمع آوری بکنن. یکی از نتایج مهم کارشون در این زمینه شواهد تازه‌ای بوده که پیدا کردن در مورد رسوبات جانوری که چگونه در واقع نشون میده که چگونه جانورها اومدن در محیط زندگی انسان حیوانات و فرایند اهلی شدنشون رو در واقع بررسی میکنه و که در واقع بخشی از حوزه تحقیقشون هستش. اخیراً هم یک مقاله مشترکی رو کار کردن در مورد تحقیقات ژنومی در مورد بزای اهلی و غیر اهلی منطقه زاگرس که حالا ادامه دهنده همون تحقیقشون هستش که در واقع چگونه حیوانات اومدن تو زندگی انسان‌ها در جوامع اولیه حالا از زاویه ژنوم. یوآل نوح هراری مورخ و نویسنده انگلیسی در کتاب خود به نام هومو دئوس که به فارسی به عنوان انسان خداگونه ترجمه شده از تاریخ به عنوان پایه‌ای برای پیشبینی آینده استفاده می‌کند. او معتقد است که فهم گذشته مانند چگونه غلبه انسان بر قحطی و بیماری به ما کمک می‌کند تا چالش‌های آینده مانند تأثیر فناوری‌های پیشرفته یا تغییرات اقلیمی را پیش‌بینی کنیم و برای آنها آماده شویم. او تاریخ را ابزاری برای درک این موضوع می‌داند که چگونه انتخاب‌های گذشته ما آینده را شکل دادند و چگونه انتخاب‌های امروز ما آینده را تعیین خواهد کرد. با درود خدمت عزیزان علاقه‌مند به ریشه‌های تاریخی و فرهنگی کشور کهن ایران. امروز جمعه دوم آبان ماه سال 1404 خورشیدی مطابق با جمعه 24 اکتبر سال 2025 میلادی است. بحث امروز ما درباره محوطه تاریخی گنج تپه در دره هرسین کرمانشاه است. در جلسه آتی ما به تپه علیکش خواهیم پرداخت. علیکش به عنوان میراث کشاورزی خاورمیانه و جهان مطرح است. ساکنان آن یکی از اولین کشاورزان پیش از تاریخ شناخته شده هستند که گندم درشت و جو را کش می‌کردند و حیواناتی مانند گاو را اهلی می‌ساختند. قدمت تپه علیکش در شهرستان دهلوران استان ایلام به حدود 8000 تا 10000 سال پیش از میلاد باز می‌گردد. اما برگردیم در مورد مقدمه بگیم در مورد گنج دره. دره آرام در دل کوههای زاگرس، جایی میان دشت‌های سرسبز هرسین، روزگاری خانه مردمانی بود که از نخستین گام‌های بشر برای ساختن زندگی نوین خبر می‌دادند. تپه کوچک اما پرراز به نام گنج دره هنوز هم در سکوت سنگ و خاک‌هایش قصه 1000 ساله انسان را زمزمه می‌کند. تصور کنید 12000 سال پیش، دورانی که انسان هنوز اسیر کوچه‌های بی پایان بود، مردمان در غارها و پناهگاه‌های ساده سر می‌کردند و در پی شکار آهو و بز کوهی کوه‌ها را در می‌نوردیدند. اما در گنج دره تغییر بزرگ آغاز شد. ساکنان این تپه نخستین کسانی بودند که آهسته آهسته دست از سرگردانی کشیدند و به سکونتگاه‌های پایدار دل بستند. آنها دریافتند که میتوان دانه‌های وحشی را کاشت، بزهای کوهی را اهلی کرد و برای نخستین بار در تاریخ
رابطه نو میان انسان و طبیعت شکل گرفت. کاوش‌های باستانشناسی نشان داد که گنجدره یکی از کهن‌ترین مراکز اصلی اهلی سازی بز در جهان است. استخوان‌های یافته شده در لایه‌های تپه ثابت می‌کنند که حدود 10,000 سال پیش بزهای وحشی توسط مردم این ناحیه رام شدند. این رویداد نه تنها یک تغییر ساده در زندگی روزمره نبود، بلکه نقطه آغازی تمدنی بود که بعدها به کشاورزی و دامداری منتهی شد و شالوده جوامع انسانی را در سراسر نجد ایران و خاورمیانه دگرگون کرد. اما اهمیت گنجدره تنها در اهلی سازی حیوانات خلاصه نمی شود. اینجا جایی است که نخستین خانه‌های گلی با دیوارهای دستساز شکل گرفتند و خانه‌هایی که هرچند ساده و ابتدایی بودند اما معنای ژرف به همراه داشتند. مفهوم خانه پناهگاهی که دیگر موقت نبود، بلکه به بخشی از هویت انسان بدل شده. در این خانه‌ها خانواده‌ها گرد هم می آمدند، آتش می افروختند و نخستین جرقه‌های فرهنگ و آیین‌های اجتماعی را رقم زدند. وقتی در دهه 1960 میلادی فیلیپ اسمیت باستانشناس کانادایی خاک این تپه را کنار زد، گویی پرده از رازهای فراموش شده کنار رفت. سفالینه‌ها، ابزارهای سنگی، استخوان‌های حیوانات و حتی نشانه‌های از تدفین‌های ساده همه داستانی واحد را بازگو می‌کردند. داستان مردمانی که در آستانه بزرگترین انقلاب بشری یعنی انقلاب نوسنگی ایستاده بودند. امروز وقتی بر فراز گنجدره می‌ایستیم و به دشت‌های اطراف می‌نگریم، دشوار است تصور کنیم که این خاک ساده زمانی بستر یکی از مهمترین تحولات تاریخ بوده است. اما حقیقت این است که این خاک ساده زمانی به واقع بستر یکی از مهمترین تحولات تاریخ بشری به شمار می‌رفته است. اما حقیقت این است که گنجدره نه فقط یک محوطه باستانی، بلکه گواهی زنده بر خلاقیت، اراده و تلاش نیاکان ماست. مردمانی که راه را برای شکل‌گیری شهرها، فرهنگها و تمدن‌های بزرگ هموار کردند. گنجدره به رغم اندازه کوچک خود همچون کتابی است که نخستین سطرهای تاریخ سکونتگاه‌های انسانی را در ایران و حتی جهان روایت می‌کند. این تپه به ما یادآوری می‌کند که تمدن‌های عظیم از همین جرقه‌های کوچک آغاز شدند. از لحظه‌ای که انسانی در دره‌ای آرام تصمیم گرفت بماند، بسازد و آینده متفاوتی خلق کند. اما گنجدره در کجای ایران واقع شده است؟ گنجدره تپه کوچک مخروطی شکل است که در داخل مزرعه‌ای در کنار راه کرمانشاه به هرسین نزدیک روستای قیسفند در 10 کیلومتری شهر هرسین واقع شده است. رودخانه گاماسیاب از حدود 5 کیلومتری این تپه می‌گذرد. گنجدره که در زاگرس مرکزی و در دره گاماسیاب قرار دارد، در تقسیمات کشوری کنونی در استان کرمانشاه و شهرستان هرسین جای گرفته و نزدیکترین شهر بزرگ به آن هرسین است. ارتفاع گنجدره از سطح دریا حدود 1400 متر است و تپه باستانی چند متر از دشت پیرامون بلندتر است. این جایگاه میان کوههای آهکی و دره‌های باریک شرایط طبیعی مناسبی برای سکونت و مدیریت منابع فراهم کرده است. فاصله گنجدره تا کرمانشاه 45 کیلومتر و تا تهران حدود 470 کیلومتر است. منطقه دارای اقلیمی کوهستانی معتدل با زمستان‌های سرد و مرطوب و تابستان‌های گرم و خشک است. بارندگی عمدتاً در پاییز و زمستان رخ می‌دهد و تابستان‌ها به شدت
خشک هستند. میزان بارندگی سالانه حدود 400 تا 350 میلیمتر در نوسان است. پوشش گیاهی بیشتر شامل مراتع کوهپایه‌ای و علفزارهایی است که شرایط مناسبی برای دامداری سنتی به ویژه بز و گوسفند فراهم آورده است. اکثر منابع علمی تپه اصلی گنجره را تقریباً 40 متر قطر یعنی پهنا توصیف کردند. در برخی مقالات و گزارش‌های دیگر به طول 83 متر و عرض 73 متر اشاره شده که این اندازه‌های بزرگتر احتمالاً مربوط به محوطه پیرامونی یا محدوده گسترده‌تر مجموعه در نظر گرفته شده باشد. گزارش‌های مختلف ارتفاع ظاهری کپه را بین 4 تا 6 متر بالاتر از زمین و پیرامون ذکر کردند. این عدد ارتفاع تپه نسبت به زمین‌های اطراف است، اما عمق رسوبات فرهنگی حدود 7 تا 8 متر ذکر شده است. اما گنجدره به چه معنا به کار برده میشه؟ نام گنجدره از 2 بخش ساخته شده است. گنج به معنای گنجینه یا دارایی پنهان. دره اشاره به موقعیت جغرافی محوطه در دره کوچک و سرسبز در دره هرسین. این ترکیب در زمان مردم محلی به معنای دره‌ای که گنجی در خود دارد فهمیده می شود. دلیل انتخاب چنین نامی بیشتر به باورهای عامیانه مردم برمیگردد، زیرا مردم منطقه بر این تصور بودند که در این محوطه آثار و گنجینه‌های قدیمی پنهان شده است. در زبان کردی نام دیگر گنجدره چیا خزینه است. چیا به معنی کوه یا تپه است، خزینه به معنای خزانه و همان گنج است. بنابراین چیا خزینه ترجمه بومی همون مفهوم تپه گنجینه یا گنجدره است. نام گنجدره نخستین بار در نوشته های باستانشناسانی چون کارتون اسکون در 1951 میلادی و بعدتر در توسط بروس هاو در 1960 میلادی و فرانک هول و کنت فلنری در دهه‌های 1960 و 1970 دیده می شود. آنان هنگام معرفی محوطه در گزارش‌های علمی و کاوش‌ها از همان نام محلی گنجدره استفاده کردند. آنان در گزارش‌هایشان درباره انقلاب نوسنگی در زاگرس بارها به گنجدره اشاره کردند. نام چیا خزینه بیشتر در مردم منطقه هرسین و کرمانشاه رایج بوده و در متون محلی و روایت‌های شفاهی آمده است، ولی در ادبیات علمی جهان همان گنجدره جا افتاده است. اما گنجدره که ثبت آثار ملی ایران شد. ثبت محوطه تاریخی گنجدره در فهرست آثار ملی ایران در تاریخ 5 آذر 1380 خورشیدی مطابق با 26 نوامبر 2001 میلادی تحت شماره ثبت 4394 به وقوع پیوست و هدف از آن حفاظت از میراث فرهنگی و باستانی کشور است. دلایل ثبت گنجدره عمدتاً بر پایه اهمیت علمی، تاریخی و فرهنگی آن استوار است. بر اساس منابع باستانشناسی این محوطه یکی از قدیمی ترین شواهد زندگی یک جانشینی انسانها در خاورمیانه شناخته می شود و ویژگی های منحصر به فردی دارد که آن را شایسته حفاظت ملی می کند. دلایل کلیدی عبارتند است: گنجدره یکی از نخستین محوطه‌های استقراری دائمی در منطقه زاگرس است و شواهدی از گذر از شکار و گردآوری به کشاورزی و دامداری اولیه را ارائه می‌دهد. کشف بقایای بزهای اهلی شده که یکی از قدیمی‌ترین شواهد اهلی سازی در جهان به حدود 10,000 سال پیش است،
نقش کلیدی در تحولات اقتصادی و اجتماعی جوامع اولیه را توسط گنجدره نشان می‌دهد. پیشرفت‌های معماری و سفالگری، وجود ساختمان‌های دو طبقه با دیوارهای خشتی های سنگی و شواهد اولیه سفال نرم که بدون چرخ ساخته شده نشان دهنده نوآوری‌های فنی در دوران پیش از تاریخ است. یافته‌های باستانشناسی غنی شامل ابزارهای سنگی، اشیای استخوانی، ظروف سفالی، مهره‌ها، زینت‌آلات و تندیس‌های ایزدبانو که اطلاعات ارزشمندی درباره زندگی روزمره، باورها و هنر جوان نوسنگی را فراهم می‌آورد. گنجدره بخشی از هلال حاصلخیز یا فرتایل کرسنت است که آن را به یک مرجع کلیدی برای مطالعات جهانی نوسنگی تبدیل کرده است. یعنی اگر در این هلال سبز نگاه کنید سمت راست شما گنجدره رو می‌بینید. قسمت پایین ثبت ملی محوطه نه تنها برای حفاظت فیزیکی از آن در برابر تخریب‌های انسانی مثل کاوش‌های غیر مجاز ضروری بوده، بلکه به منظور حفظ شواهد منحصر به فردی که به درک تاریخ تمدن بشری کمک می‌کند بوده است. این محوطه همچنان متاسفانه با چالش‌های مانند فرسایش طبیعی و فعالیت‌های غیرقانونی و تجاوز کشاورزان به حریم آن روبرو است. چرا قرارگیری گنجدره در هلال حاصلخیز مهم است و اصلا این مفهوم هلال حاصلخیز چیست؟ هلال حاصلخیز یا فرتایل کراسن اصطلاحی است که برای منطقه جغرافیایی در خاورمیانه به کار می‌رود که از نظر تاریخی و باستانشناسی به عنوان خاستگاه تمدن‌های اولیه بشری، کشاورزی و یک جانشینی شناخته می‌شود. این منطقه به شکل هلالی از خلیج فارس تا شرق مدیترانه امتداد دارد و به دلیل شرایط مساعد اقلیمی و منابع طبیعی غنی نقش کلیدی در تحولات فرهنگی و اقتصادی دوران سنگی یعنی حدود 10,000 تا 4,000 سال پیش از میلاد داشته است. این نام نخستین بار از سوی جیمز هنری بریستد، باستانشناس دانشگاه شیکاگو، بر این بخش از جهان گذارده شد. محدوده جغرافیایی هلال حاصلخیز شامل این مناطق است که بهش اشاره می‌کنند که بسیار بین النهرین شامل عراق کنونی و بخش‌های از شرق سوریه، بین رودخانه‌های دجله و فرات. شام شامل کشورهای امروز لبنان، سوریه، اردن، فلسطین و اسرائیل. جنوب آناتولی در ترکیه امروزی. غرب ایران به ویژه مناطق زاگرس شامل محوطه های مانند تپه گنجدره، تپه علیکش، جرمو و شمال شرقی مصر. ما در جلسه آتی در مورد تپه علیکش که نزدیک گنجدره هست اشاره خواهیم کرد. این منطقه در واقع هلال حاصلخیز دارای اهمیت تاریخی و فرهنگی بسیار زیادی است. چرا؟ برای اینکه خاستگاه کشاورزی بوده، اهلی سازی گیاهان و حیوانات، شکل‌گیری یک جانشینی، اختراع سفالگری، ابزارهای پیشرفته سنگی، معماری پیچیده، نظام ابتدایی تجارت و مذهب، اختراع اولین نظام‌های نوشتاری در جهان. اما بریم سراغ سابقه کاوش‌ها در این منطقه. برخلاف محوطه‌های بزرگ و آشکار مثل شوش، بیستون و یا حتی سیلک، در منابع تاریخی و جغرافیایی و سفرنامه‌های اروپایی هیچ اشاره‌ای به گنجدره نشده. حتی پژوهشگران قرن 19 و اوایل قرن 20 که به کرمانشاه و همدان سفر کردند، مانند کلودیس ریچ، اوژن فلاند، پاسکال هوکوس، حتی سر آستین هنری لایارد
اینها بیشتر بر روی آثار عظیم مانند بیستون، طاق استان و شوش متمرکز بودند و محوطه‌های کوچک نوسنگی را نمی‌شناختند. دلیل اصلی این بود که گنجدره یک تپه کوچک به ارتفاع 6 تا 4 متر و قطری حدود 40 متر و در دره فرعی قرار داشت و فاقد بقایای برجسته معماری یا آثار سطحی چشمگیر برای جلب توجه مسافران و مورخان بود. گنجدره برای نخستین بار در 1965 تا 66 میلادی توسط فیلیپ اسمیت، باستانشناس کانادایی، شناسایی و معرفی شد. اسمیت در جهت مأموریت باستانشناسی خود از طرف دولت کانادا در غرب ایران کار میکرد و در جریان بررسی‌های میدانی در حوزه گاماسیاب این تپه را یافت و آن را به عنوان یک محوطه نوسنگی بی‌سفال معرفی کرد. نخستین گزارش مقدماتی او در نشریه Journal of the British Institute of Persian Study در اواخر دهه 1960 منتشر شد. برای نخستین بار در مرداد 1344 خورشیدی مطابق آگوست 1965 میلادی فیلیپ اسمیت حفاری گمانه‌های آزمایشی کوچکی را انجام داد و متعاقب آن از اوایل تیر تا اوایل شهریور 1346 اولین فصل حفاری رسمی در این تپه آغاز شد. در این فصل کاوش‌ها ابتدا سطح تپه را به حدود 2 متر در 2 متر جدول بندی کردند و منطقه به طول 12 متر و عرض 2 متر در جبهه جنوبی تپه و در جهت شمالی جنوبی در ترانشه پله‌ای حفاری تا سطح خاکبر بکر در عمق 7 متری از سطح تپه ادامه داده شد. دومین فصل کاوش از اواخر 1348 به مدت 9 هفته انجام شد. در این فصل کاوش فصل پیش قسمت مرکزی تپه گسترش داده شد و عمق حفاری تا بقایای طبقه استقلالی ادامه یافت. سومین فصل حفاری از اواخر خرداد 1350 آغاز شد و تا اواخر مرداد همان سال ادامه یافت. در این فصل 150 متر مربع از بافت استقلالی تپه دی و 12 متر از بقایای استقلالی ای مشخص کرد. چهارمین و آخرین فصل کاوش در تپه گنجدره از اوایل خرداد 1355 آغاز شد و تا اواخر همان سال ادامه داشت. در گنجدره 5 طبقه استقراری مشخص شد. مجموعه بزرگ اسناد و مجموعه‌های موزه‌ای حاصل از کاوش‌های اسمیت در آرشیو دانشگاه مونترال باقی ماند و اسمیت به جز چند مقاله معدود که نام اکثرا تکراری هستش اقدامی در جهت انتشار آنها به عمل نیامد. در سالهای اخیر پژوهشگران متعددی از جمله جولیان ریل سالواتوره به آن آرشیو رجوع کرده و مستندسازی و بازتحلیل آن را انجام دادند تا بتوان به پلن لایه‌نگاری دست یابند، کاری که به درک بهتر ساختار فضایی و زمان سایت کمک شایانی کرده است. اسمیت موفق شد توالی لایه‌های فرهنگی را به 5 سطح A تا E تقسیم کند. در این توالی لایه‌های زیرین ایدی دارای معماری خشتی ساده و شواهد سکونت اولیه بودند، در حالی که لایه‌های بالاتر C و B نشانه پیچیدگی بیشتر معماری و فعالیت‌های اقتصادی گسترده‌تر را آشکار می‌کردند. از مهمترین یافته‌ها می‌توان به بقایای استخوانی بز اشاره کرد که به اعتقاد اسمیت نشانگر نخستین مراحل اهلی سازی در زاگرس بوده. این نظریه بعدها موضوع بحث گسترده در باستانشناسی خاورمیانه شد. علاوه بر این آقای جولیان ریل سالواتوره هستش که خیلی بعد از انقلاب خیلی کارهای خوبی در این منطقه کرده، توضیح میده. علاوه بر بقایای حیوانی، مجموعی از ابزارهای سنگی، استخوانی و همچنین تدفین‌های انسانی در محل کشف شد. تدفین‌ها اطلاعات
ارزشمندی درباره شیوه‌های مرگ‌اندیشی و ساختار اجتماعی جوامع نوسنگی ارائه دادند. گزارش‌های محدود اسمیت همچنان منابع اصلی داده‌های خام این محوطه به شمار می‌روند، زیرا دلیل شرایط سیاسی دسترسی مستقیم به سایت در سالهای بعد از انقلاب محدود شد. نقطه عطف در پژوهش‌های پس از انقلاب بازگشت تیمی مشترک از باستانشناسان ایرانی و دانمارکی به گنجدره در سالهای 2027 و 2028 میلادی بود. این تیم به سرپرستی حجت دارابی از دانشگاه رازی کرمانشاه و تودیاس ریفتر از دانشگاه کوپنهاگ دانمارک و با همکاری مرکز باستانشناسی ایران فعالیت‌های خود را آغاز کردند. کاوش‌های جدید با هدف نمونه برداری از رسوبات استخوان‌ها و بقایای گیاهی برای تاریخ‌گذاری دقیق تحلیل‌های زیست باستانشناسی انجام شد. داده‌های تازه امکان تطبیق لایه‌های اسمیت با روش‌های مدرن را فراهم کرد. یکی از این نتایج ارائه تاریخ‌های رادیو کربن جدید بود که حضور انسانی در گنجدره را در محدوده 10,500 تا 9,500 سال پیش از حال قرار داد. همچنین استخوان‌های بز با روش‌های ژنتیکی و ایزوتوپی مطالعه شد. نتایج نشان دادند که برخی از بزها نشانه‌های تغییر مورفولوژیکی مرتبط با اهلی سازی را نشان می‌دهند، در حالی که بقایای دیگر هنوز ریشه‌های بز وحشی را داشتند. این داده‌ها تایید کردند که گنجدره مرحله میانی در فرایند گذر از شکارگری به دامداری را به خوبی نشان می‌دهد. مطالعات ژنتیکی نشان دادند که گنجدره یکی از کانون‌های مهم در اهلی سازی اولیه بز بوده است و ژنوم‌های استخراج شده از نمونه‌های این محوطه در کنار داده‌های آناتولی و شام به شناسایی مسیرهای اهلی سازی کمک کردند. بدین ترتیب محوطه نه تنها در سطح ملی بلکه در سطح جهانی عنوان یک مرجع شناخته شد. اما در مورد گاهنگاری و ادوار تاریخی در گنجدره، از نظر گاهنگاری تاریخی قدیمی ترین بقایای سکونت در گنجدره به حدود 8200 پیش از میلاد باز می‌گردند و سایت حدود 7600 پیش از میلاد رها شد. این دوره با نوسنگی پیش از سفال همخوانی دارد و شواهد اولیه اهلی سازی بز در آن به حدود 8000 سال پیش می‌رسد که این محوطه را یکی از قدیمی‌ترین مراکز اهلی سازی حیوانات در خاورمیانه تبدیل می‌کنند. سنت‌های سفالی اولیه از جمله مجسمه‌های انسانی و قطعات هندسی به دوره 7300 تا 6900 پیش از میلاد نسبت داده می‌شود و ساختمان‌های دیوار خشتی گلی نیز از حدود 7300 پیش از میلاد آغاز شدند. تداوم سکونت در طول بیش از 6000 سال رو نشون میده. با تمرکز بر فعالیت‌های مانند دامداری فصلی، ذخیره و استفاده از مراتع کوهستانی که احتمالاً به سبک زندگی نیمه کوچ‌نشینی مرتبط است، سایت در حدود 7000 پیش از میلاد یا 7600 پیش از میلاد رها شده که این امر با تغییرات اقلیمی یا اجتماعی در منطقه زاگرس همخوانی دارد. در بررسی بعد از انقلاب، مطالعات ژنتیک و بازخوانی مدارک مشخص کرد که محوطه بیشتر اهمیت خود را در دوره بیسفال داشته و در ادوار بعدی به عنوان سکونت اصلی ادامه پیدا نکرده است. اما در مورد یافته‌های این کاوش‌ها، یکی یافته‌های معماریه که بقایای خانه‌های خشتی با پلن چارگوش و گاه مدور، دیوارهای ضخیم ساخته شده با خشت خام و ملات گل، کفسازی‌های کوبیده و در بعضی موارد دارای پوشش گچی، بقایای اجاق‌ها
و اجزای معماری داخلی، شواهدی از تنوع در الگوی ساخت که بیانگر آزمون و خطا در شیوه های معماری است. اما در مورد یافته های سفالی و غیر سفالی که دوره اصلی سکونت دوره بی سفال است، بنابراین بیشتر ابزار و ظروف از جنس سنگ یا استخوانند. در لایه‌های بالاتر نمونه های اندکی از سفال‌های ساده نخودی رنگ یافت شده که بیشتر نشانه آغاز انتقال به دوره سفالی است. اما در مورد ابزارهای سنگی فراوانی از جنس سنگ چخماق به دست اومده، تیغه ها، ریزتیغه ها، خراشنده ها، سوراخ کن ها، سنگ ها و هاون ها برای خرد کردن دانه های گیاهی. همچنین ابزارهای استخوانی از این منطقه به دست آمده، سوزن ها، درفش ها، مهره ها و ابزارهای کوچک ساخته شده از استخوان، استفاده گسترده از استخوان بز و گوسفند برای ابزارسازی. همچنین یافته های گیاهی، بقایای دانه های گیاهی، عمدتاً گندم و جو وحشی. البته شواهد بیانگر آن است که مردمان گنجدره در آغاز راه کشاورزی بودند ولی کاملا به کشت متکی نشده بودند. در مورد یافته های جانوری هم در اینجا چیزهایی به دست آمده که حجم بالای استخوان بز که شواهد روشنی از اهلی سازی بز در جهان را نشون میده، بقایای گوسفند و گام وحشی نیز شناسایی شده، الگوهای کشتار دام‌ها نشان دهنده آغاز مدیریت گله است. یافته های انسانی همچنین تدفین ها و اسکلت ها، روی هم بقایای 41 اسکلت به دست آمده. این اسکلت ها متعلق به نوزادان، کودکان تا افراد مسن بوده. بیشترین تدفین ها داخل یا کنار خانه ها انجام گرفتن. اسکلت ها اطلاعات ارزشمندی در مورد بیماری ها، طول عمر، رژیم غذایی و ساختارهای اجتماعی را ارائه کردند. تحلیل های ژنتیکی اخیر دی ان ای پیوندهایی را میان جمعیت گنجدره و جوامع نوسنی زاگرس و آناتولی نشان دادند. یافته های نمادین و هنری، اشیای کوچک سنگی و استخوانی با نقش های ساده، نمونه های محدود از مهره های تزئینی و احتمالاً نمادهای آیینی. هیچ شواهد بزرگی از هنر تصویری همچون نقاشی در این محوطه یافت نشده، اما پیکرک های گلی حیوان و انسان، مهره ها و صفحه های مدور گلی به دست آمده است. اما در مورد فلزکاری که خیلی مردم فکر میکنن که در اینجا گنج هست و متاسفانه کاوش‌های غیرقانونی انجام میدن، ولی لازمه که در مورد فلزکاری اینجا توضیح بدیم که در گنجدره ابزارهای اصلی سنگ و استخوان ساخته شده. نبود فلز در گنجدره کاملا طبیعی است، چون چند هزار سال قبل از آغاز متالورژی در ایران گنجدره شکل گرفته. در واقع گنجدره به دوره نوسنگی تعلق دارد که مرحله از تاریخ بشر است که انسان‌ها از شکار و گردآوری به کشاورزی و دامپروری و یک جانشینی روی آوردند، اما هنوز فلزکاری رواج نیافته بود. در این دوره ابزارها و اشیا عمدتاً از مواد طبیعی مانند سنگ، چوب، استخوان و سفال ساخته می‌شد. فلزکاری در خاورمیانه حدود 7000 تا 6000 سال پیش از میلاد که اوایل 1006 با مصر آغاز شد، بعدها با عصر برنز حدود 3000 پیش از میلاد رسید. گنجدره در حدود 2000 تا 3000 سال زودتر از این دوران است. بنابراین ساکنان آن دانش فناوری ذوب فلز را نداشتند و کسانی که به امید گنج و یافتن سکه و طلا در این منطقه کاوش‌های غیرقانونی انجام میدن، جز اینکه وقت خودشون رو هدر بدن و به میراث فرهنگی کشور لطمه بزنن، کار دیگه انجام نمیده. اما در مورد سفال، گرچه گنجدره به دوران نوسنگی بیش از سفال تعلق دارد، اما حاوی شواهدی از سفال‌های اولیه است که یکی از قدیمی‌ترین نمونه‌های سفالگری در هلال حاصلخیز شرقی به شمار می‌رود و تاریخ آن به اواخر 1009 و 1006 پیش از میلاد باز می‌گردد. سفالگری در گنجدره بخشی از نوآوری‌های اولیه فناوری است و پیش از گسترش
سفال در منطقه زاگرس استفاده از خشت و گل برای ساخت اشیاء نمادین و کاربردی رواج داشت. همچنین از این سنت در معماری و فن ساختمان نیز استفاده می شده. خشت‌اندودهای دیواری، پانل‌های گلی و قطعاتی که در ساخت فضاهای ذخیره‌سازی به کار می‌رفته نمونه‌های از این فناوری به شمار می‌روند. سفال‌های کشف شده در لایه‌های دی تا ای حدود 7300 تا 6900 پیش از میلاد شامل موارد زیر است: ظروف کوچک، گلدان‌ها، کاسه‌ها و بشقاب‌های ریز از خمیر ریز و بدون حرارت با رنگ‌های قهوه‌ای، خاکستری تا سیاه. برخی با سطح صیقل خورده و تزئینات ساده مانند فرورفتگی‌های نوک انگشته یا حلالی، ظروف صغیره‌سازی بزرگ، کوزه‌های ضخیم، دیواره‌های 90 تا 80 سانتی متر ارتفاع و به ضخامت 5 تا 6 سانتی متر که نمونه‌های اولیه در واقع پیش ساختگی در صنعت ساختمان هست. اشیای نمادین و هندسی، مجسمه‌های حیوانی، گوسفندبز با پاهای کوتاه و گرد، مجسمه‌های انسانی اغلب زنان نشسته و اشکال هندسی مانند مخروط‌ها، استخوان‌ها و هرم‌ها. بیش از 200 مخروط گلی با برش‌های سطحی در لایه‌های اولیه به دست آمده. سینی‌ها یا کاسه‌های بزرگ با لبه‌های ضخیم احتمالاً برای استفاده‌های روزمره. در مراحل بعدی حدود 6300 تا 5800 بیش از میلاد سفال‌ها متنوع‌تر شدند، شامل کاسه‌های متوسط 30 تا 15 سانتی متر قطر با لبه‌های صاف، کوزه‌های کوچک و پارچه‌های 10 لوله‌ای با تزئینات رنگی مانند خطوط زیگزاگ با اکسید آهن قرمز. ساخت‌ها معمولاً دستی بدون استفاده از چرخ سفالگری، پخت با دمای پایین که منجر به سفال‌های نرم و شکننده می‌شد. خلاصه آنکه صنعت سفالگری در تپه گنجدره هنوز در مرحله آموزشی و محلی بود و بیشتر برای مصارف خانگی، ذخیره‌سازی غلات و نمادهای فرهنگی نه تولید انبوه تجاری به کار می‌رفت. این محوطه نشان دهنده انتقال از دوره استفاده از پیش سفالی گل برای مجسمه و خشت به ظروف پخته شده است. تبادل ایده ها با سایت های مجاور مانند تپه آسیا و گوران وجود این رو نشون میده که حاکی از شبکه از مبادلات فرهنگی در منطقه زاگرس است. در سال 2016 اولین بانک سفال ایران با 500,000 قطعه سفال قدیمی مربوط به 9500 سال قبل تا دوره قاجار متعلق به تمامی مناطق ایران به طور رسمی در مؤسسه باستانشناسی دانشگاه تهران افتتاح شد. در این مراسم رئیس مؤسسه باستانشناسی دانشگاه تهران از سفالگری به عنوان قدیمی ترین صنعت ایران یاد کرد و گفت قدیمی ترین سفال این مجموعه مربوط به 9500 سال قبل است که از محوطه تپه گنجدره در حوالی هرسین کشف شده است. این کشفیات گنجدره را به عنوان یکی از خاستگاه‌های اولیه سفالگری در ایران برجسته می‌کند. آقای حسین آقا یک کمی استراحت بکنیم، یه آبی بخورم، گلوی تازه کنم، به چند لحظه دیگه بریم رو قسمت بعدی. در مورد کتیبه ها باید توضیح داد که تاکنون هیچ کتیبه لوح نوشتاری در گنجدره گزارش نشده. چند دلیل روشن برای این مسئله وجود دارد. قدمت و موقعیت زمانی گنجدره که متعلق به دوره نوسنگی بیش از تاریخ است. دارای لایه‌هایی است که حدوداً به حوالی 8200 بیش از میلاد مربوط می‌شوند. یعنی هزاران سال قبل از پیدایش خط در خاورمیانه. بنابراین از نظر زمانی انتظار وجود کتیبه نوشتاری منطقی نیست. کاوش‌ها نشان دادند
که محل بیشتر مبتنی بر فعالیت‌های روزمره، معیشت، آغلداری، معماری، خشت، تو سفالسازی اولیه، آیین‌ها و تدفین‌ها بوده و مواد مادی یافت شده بیشتر استخوان، ابزار سنگی، قطعات سفالی و اندک مجسمه‌های گلی هستند، نه الواح اداری و یا موتور. در مورد جمعیت گنجدره ببینیم این گنجدره چقدر جمعیت داشته. جمعیت ها معمولا بر اساس حدس و گمان و یک سری فکت های باستان شناسی. اندازه کلی محوطه گنجدره حدود 1300 متر مربع با احتساب 40 متر خورد، ارتفاع 6 تا 4 متر از سطح زمین است که نشان دهنده یک روستای کوچک است. تنها 20% از تپه توسط فیلیپ اسمیت کاوش شده و اطلاعات کامل و منتشر شده ساختار کل محوطه رو نشون نمیده و اطلاعات ما در این زمینه متاسفانه اندک است. کاوش های بعدی هم فقط بخشی از داده ها را بازبینی کردند. بنابراین هر برآورد جمعیتی ناگزیر دارای عدم قطعیت است. بر اساس مدل های جمعیتی باستانشناسی برای سکونتگاه های نوسنگی اولیه در خاور نزدیک مثل علیکش یا جرمو، تراکم جمعیت در چنین سایت های کوچک 100 تا 300 نفر در هکتار تخمین زده می شود. با توجه به مساحت سایت گنجدره جمعیت برآورد میشه که حدوداً بین 13 تا 40 نفر بوده. این تخمین با شواهد بقایای انسانی هم که نشان دهنده یک جامعه کوچک و احتمالاً فصلی یا نیمه دائمی است. البته لازم به ذکر است که بعضی از منابع این جمعیت رو بیشتر از این هم برآورد کردن. من تا 100 نفر رو هم توی برآوردها دیدم. ولی این روشی که ارائه دادیم روش کلی هستش، در این رابطه ازش استفاده میشه. اما نظام آبیاری یا سامانه آبیاری در گنجدره چه بوده؟ سیستم تامین آب آشامیدنی و کشاورزی در گنجدره بر اساس منابع باستانشناسی عمدتاً پایه منابع طبیعی آب مانند رودخانه، گاماسیاب و چشمه‌های محلی بوده. شواهد نشان می‌دهد که سایت‌های نوسنگی در زاگرس مرکزی معمولاً در نزدیکی منابع آب مانند رودخانه‌ها و چشمه‌ها قرار گرفتند و فاصله بسیاری از این سایت‌ها تا چشمه‌ها حدود 300 متر بوده است. در مورد گنجدره لایه‌های گراول در زیر خاک برگ نشان دهنده وجود یک تراس رودخانه در مورد گنجدره و لایه‌های گراول در خاک برگ نشان دهنده وجود یک رودخانه توی این منطقه است که حاکی از فعالیت‌های هیدرولوژیک گذشته در منطقه را نشون میده. همچنین بارندگی سالانه که عرض کردم حدود 400 تا 350 میلیمتر بوده و شرایط مرطوب‌تر اولیه به کشاورزی منطقه کمک میکرد. در سایت‌های مشابه در حوزه گاماسیاب وابستگی به منابع آب کاملا مشهوده. به نظر میرسد کشاورزی ابتدایی در گنجدره بیشتر بر کشت دی متکی بوده و با توجه به شواهد دانه‌های گیاهی نخستین مثل کشت جو و عدس در گنجدره مردم احتمالاً از باران و جریان‌های سطحی کوتاه مدت بهره می‌گرفتند. یعنی مزارع کوچک در کنار دامنه‌ها یا آبراهای سطحی ساخته می‌شدند تا باران و روان آب‌ها مستقیما وارد زمین‌های کش شده بشن. چنین سیستمی بدون کانالسازی پیچیده هم امکان پذیر بوده است. اما ببینیم که معیشت و اقتصاد مردم چجوریه. این نمونه سفالهایی است که به صورت انبار در لایه‌های زیرزمینی بوده و احتمالاً برای آب هم ازش استفاده می‌کرد. در گنجدره مردم در مرحله گذار از شکار و گردآوری خوراک به دامداری و کشاورزی بودند. شواهد گیاهی نشان می‌دهند کشت ابتدایی غلات مثل جو و حبوبات مثل عدس وجود داشته، هرچند هنوز اقتصاد کاملا
اقتصاد مبتنی بر کشاورزی شکل نگرفته بود. یافته‌های استخوان‌شناسی نشان می‌دهد که بز اهلی مهمترین حیوان اقتصادی در گنجدره بود. گوسفند و گاو در مراحل بعدی اهمیت یافتند. بزها علاوه بر گوشت، شیر و پوست منبع حیاتی برای ادامه حیات بودند. در کنار دامداری، شکار بز کوهی، گوزن و پرندگان هم همچنان بخش مهمی از اقتصاد بوده. گردآوری گیاهان وحشی، میوه‌ها و دانه‌های خوراکی نیز مکمل سبد غذایی بوده. ابزارهای سنگی و استخوانی بیشتر کاربرد روزمره داشتند. سوزن و درفش مثل استخوانی برای کارهای خانگی و دوخت و دوست استفاده می شده. در معماری انبارهای کوچک نشانه ذخیره مواد غذایی به ویژه دانهاست که این هم بیانگر آن است که مازاد تولید در مقیاس محدود وجود داشته است و شواهد اندکی از مبادله دوردست وجود دارد، مثل سنگ‌های چخماق. به نظر می‌رسد جامعه کوچک بر پایه خویشاوندی و تعاون با اقتصاد معیشتی یک‌جهت در گنجدره وجود داشته است. اما مسیر در واقع مبادلات تجاریشون چگونه بود؟ این نمونه استخوان‌هایی است که در کاوش‌های جدیدتر به دست اومده. در گنجدره ابزارهای سنگی ساخته شده از obsidian، همون شیشه سنگ که از آتشفشان‌ها به دست میاد کشف شده. این obsidian در اونجا به دست اومد. obsidian در دشت هرسی وجود ندارد. نزدیکترین منابع آن در مناطق آناتولی شرقی مثل کاپادوکیه و ارمنستان است. این هم نشان می‌دهد که مردم گنجدره از طریق مبادله غیر مستقیم یا شبکه‌های بین محلی به این ماده دسترسی داشتند. شباهت‌های معماری و فرهنگ مادی گنجدره مثل طرح خانه‌ها، ابزارهای سنگی استخوانی با محوطه‌های همدوره مثل تپه سرا، علیکش محسوس است. این شباهت‌ها بیانگر روابط فرهنگی و احتمالاً مبادله کالاها و ایده ها بوده است. اهلی سازی بز در گنجدره و تبادل احتمالی آن با محوطه‌های همسایه باعث گسترش دامداری در منطقه شده بود. این تبادل لزوماً تجاری به معنای امروزی نبود، بلکه نوعی اشتراک منابع و جابجایی حیوانات و وزن میان جوامع کوچک بوده است. گنجدره همزمان با محوطه‌های مثل چایانو در ترکیه امروزی و جرمو در عراق امروزی بوده است. پژوهشگرانی مثل هول و اسمیت معتقد بودند گنجدره در یک شبکه ارتباطی بزرگتر قرار داشته که مناطق زاگرس ایران بین النهرین شمالی و آناتولی را به هم وصل می‌کرد. اما در مورد معماری در گنجدره، معماری زاگرس در دوره نوسنگی به ویژه در محوطه‌های مانند گنجدره ویژگی‌های منحصر به فردی دارد که نشان دهنده نوآوری‌ها و سازگاری‌های جوامع اولیه با محیط کوهستانی زاگرس است. در مورد مواد و مساله ساختمانی و تکنیک‌های ساخت باید بگیم که اصلی ترین ماده ساختمانی در معماری زاگرس رشته خام یا پخته بوده. دیوارهای خشتی با ضخامت‌های متفاوت ساخته می‌شدند که گاهی با ملات گلی تقویت می‌شدند. این خشت‌ها اغلب به صورت دستی یا با قالب‌های ساده شکل داده می‌شدند. دیوارهای پیش ساخته که در سطح دی طبقه گنجدره به دست آمده شواهدی از استفاده از صفحات گلی پیش ساخته برای ساخت انبارهای ذخیره دیده شده. این روش نشان دهنده پیشرفت در تکنیک‌های ساخت و برنامه‌ریزی است. اتصالات کاموزبونه یکی از ویژه‌های غیرمعمول معماری در گنجدره است. این روش که از آن در سازه‌ها استفاده می‌کردند برای استحکام بخشیدن به دیوارها احتمالاً اجزای چوبی یا گلی به کار می‌رفته. این تکنیک نشان دهنده پیچیدگی
در طراحی معماری است. در سطح دی گنجدره سازی 2 طبقه با اتاقک‌های کوچک و متراکم شناسایی شده. این اتاقک‌ها احتمالاً برای ذخیره سازی، سکونت موقت یا فعالیت‌های خاص استفاده می‌شدند. وجود طبقات دوم نشان دهنده استفاده بهینه از فضاهای محدود در محیط‌های کوهستانی است. دیوارهای محوطه دارای دریچه‌هایی برای تهویه، نوررسانی یا دسترسی به فضاهای کوچکتر استفاده می‌شدند. این ویژگی نشان دهنده توجه به جزئیات در طراحی داخلی است. انبارهای ذخیره ساخته شده از صفحات گلی پیش ساخته احتمالاً برای ذخیره غلات یا مواد غذایی دیگر به کار می‌رفتند، که نشان دهنده اهمیت ذخیره سازی در جوامع نیمه کوچ نشین زاگرس است. معماری گنجدره به ویژه در سطح دی نشان دهنده مرحله از آزمایش‌های معماری است. این دوره حدود 8200 تا 7600 پیش از میلاد با تعهد کامل به کشاورزی و تولید غذا همراه بود و سازه‌ها احتمالاً برای پشتیبانی از سبک زندگی نیمه کوچ‌نشین طراحی شده بود. معماری زاگرس با توجه به شرایط جغرافیایی منطقه ساخته شده بود. سازه‌ها معمولاً در شیب‌های ملایم با تراس‌های طبیعی ساخته می‌شدند. در اثر آتش‌سوزی در سطح دی این هم به باستانشناسان این امکان را داد تا جزئیات معماری از جمله روش‌های ساخت دیوار و سقف را بهتر بررسی کنند. خلاصه آنکه معماری در دره احتمالاً نتیجه تعاملات فرهنگی با مناطق همجوار مانند بین‌النهرین و آناتولی و همچنین پاسخ به نیازهای خاص محیطی و اجتماعی زاگرس بوده است. اما در مورد شهرسازی، گنجدره برخلاف برخی محوطه‌های همعصرش نشان دهنده یک سازماندهی ابتدایی شهری است. خانه‌ها نزدیک به هم ساخته شده و مسیرهای عبور میان آنها مشخص است. هرچند شبکه راه‌ها به شکل پیچیده و مدون شهرهای بعدی نیست، ولی این نظم فضایی احتمالاً برای مدیریت منابع آب فضاهای مشترک بوده است. هنوز شواهدی از کانال‌های آبرسانی یا زهکشی در سطح وسیع پیدا نشده، ولی بررسی محیط اطراف تپه و وجود رودخانه گاماسیا نشان می‌دهد که تأمین آب شرب و کشاورزی از طریق منابع طبیعی نزدیک انجام می‌شده است. هنوز شواهد دقیقی از میدانهای عمومی یا فضاهای تجمع بزرگ کشف نشده، اما احتمال می‌رود فضاهای باز بین خانه‌ها به عنوان محل تجمع، کارگاه یا محل فعالیت‌های اجتماعی استفاده می‌شده است. یافته‌های سفال و ابزار سنگی نشان می‌دهد که سکونتگاه ترکیبی از زندگی مسکونی و فعالیت‌های اقتصادی بوده که نظم فضایی خانه‌ها با آنها هماهنگی دارد. اما این ببینید که سکونت‌های در واقع هم دوره‌ای که با گنجدره بوده کدوم‌ها بودند. گنجدره که به اوایل دوران نوسنگی زاگرس تعلق دارد و باید در متن گسترده هلال حاصلخیز که قبلا توضیح دادیم و در تصویر سمت بالا چپ مشاهده می‌کنید بررسی کنیم و همسایه فرهنگش رو ببینیم کیا بودن. تمدن‌ها و محوطه‌های همدوره با گنجدره رو میتوان به شرح زیر بیان کرد. ما در ایران تپه سراب کرمانشاه رو داریم که متعلق به دوره نوسنگی اولیه است و شواهد اهلی سازی و بز و ابزار سنگی درش هست. تپه علیکش رو داریم، این تصویر تپه سرابه و موقعیت تپه سرابه. علیکش رو داریم که ما جلسه آینده در موردش صحبت خواهیم کرد. در ایلام حدود 8 تا 7000 سال پیش از میلاد نخستین روزهای کشاورزی. تپه عبدالحسین رو داریم که در این تصویر موقعیتش رو در پایین گنجدره با 2 فلش نشون دادم من که دوره نوسنگی بدون سفاله. تپه آسیاب رو داریم، باز در اینجا در این تصویر میبینید که موقعیتش نسبت به گنجدره کجا هستش که اونم یکی از سکونتگاه‌های اولیه کشاورزی زاگرسه. وضعیت حقوقی و اجتماعی
گنجدره ببینیم. هیچ متنی از قوانین یا ضوابط مدنی مکتوب از ساکنان گنجدره در دست نیست. آنچه بدان اشاره خواهیم کرد حاصل از نتیجه گیری های باستانشناسان و مردم شناسان از شواهد مادی که معماری، تدفین ها، منابع غذایی، توزیع مصنوعات و تحلیل های ژنتیکی و استخوانی به دست آمده. کاوش‌ها و تحلیل بقایای انسانی و شواهد معیشتی نشان می‌دهد جامعه گنجدره بر پایه واحدهای خانگی و روابط خویشاوندی سازمان یافته بوده. این هم پایه مالکیت‌های محلی و انتقال منابع رو توضیح می‌دهد. وجود انبارها، آثار ذخیره غذا و نشانه‌هایی از اهلی‌سازی گوسفند، بز و نیز ابزارهای قابل تملیک نشان می‌دهد که پدیدار شدن ذخیره خصوصی و تا حدی تملک فردی خانوادگی رخ داده است. یعنی زمینه‌هایی برای مالکیت خصوصی منابع وجود داشته است که می‌تواند پایه اختلافات حقوقی را فراهم کرده باشد. با این حال شواهد از تمرکز شدید ثروت یا طبقه بسیار نابرابر قوی نیست. تحلیل تدفین‌ها و وسایل همراه جنازه ها در گنجدره تفاوت‌های اندک را نشان می‌دهد. در برخی تدفین‌ها همراه اشیاء نمایشی یا قطعات جانوری خاص وجود دارد که می‌تواند نشان دهنده تمایزهای اجتماعی محدود یا نقش‌های تخصصی مراسمی باشد. اما شواهدی از بناهای شاخص معماری یا مقبره‌های متعلق به طبقه ممتاز وجود ندارد که نشان دهنده نظام طبقات منسجم و حقوقی باشد. مطالعات ژنتیکی و تحلیل استخوانی روی افراد گنجدره و سایر سایت‌های زاگرس اطلاعاتی درباره خویشاوندی محلی و پیوندهای خانوادگی می‌دهد. از این داده‌ها می‌توان مفروضاتی مربوط درباره نقل و انتقال اموال درون خانواده و الگوهای ازدواج مطرح کرد. خلاصه که وضعیت حقوقی مردم گنجدره را باید به عنوان یک سامانه عملی مبتنی بر خویشاوندی مالکیت خانگی در نظر گرفت. اما بریم ببینیم وضعیت خانم‌ها در گنجدره چگونه بوده. گنجدره یک جامعه روستایی خانواری بود و شواهد نشان می‌دهد که زنان بخشی محوری از اقتصاد خانگی به شمار می‌آمدند. تقسیم کار احتمالاً مبتنی بر جنسیت بوده. مردان بیشتر در کار شکار و پرورش بز و زنان در گردآوری گیاهان، فراوری غلات، نگهداری از کودکان و صنایع دستی مانند سفالگری نقش داشتند. در لایه‌های گنجدره هاون‌ها، دستاس‌ها و ابزارهای سنگی مرتبط با آسیاب کردن غلات فراوان کشف شده است که حضور زنان در تولید غذا را نشان می‌دهد. بررسی تدفین‌های گنجدره نشان می‌دهد که زنان و مردان تقریباً به یکسان دفن شدند و تفاوت زیادی در اشیا و همراه اجساد دیده نمی‌شود. این یعنی نابرابری جنسیت آشکار وجود نداشته است. در برخی قبرها اشیاء نمادین مانند استخوان‌های جانورهای خاص یا ابزارهای کوچک یافت شده که نشان می‌دهد زنان هم در آیین‌ها و باورهای مذهبی نقش داشتند. پژوهشگران بر این باورند که زنان نقش اساسی در اهلی سازی بز که شاخصه گنجدره است و مدیریت دامها در سطح خانگی داشتند. تجربه زنان در گردآوری و نگهداری غذا احتمالاً به انتخاب و پرورش حیوانات اهلی کمک کرده است. این مشارکت نشان می‌دهد که جایگاه آنان در اقتصاد تولیدی بالا بوده. آنالیز اسکلت‌های زنان گنجدره نشان می‌دهد که فرسایش دندان‌ها به دلیل جویدن غلات و دانه‌ها و نشانه‌های کار مداوم روی استخوان‌ها وجود دارد. این یعنی آنان در فرآیندهای سنگین معیشتی نقش پررنگ داشتند. میانگین امید به زندگی زنان کمتر از مردان بوده که میتواند به فشارهای فیزیولوژیک ناشی از بارداری و کار روزمره مربوط باشد. اما در مورد تدفین ها ما چه اطلاعاتی داریم؟ روی هم بقایای 41 اسکلت در گنجدره به دست آمده. این اسکلت ها متعلق به نوزادان و کودکان تا افراد مسن بودند. بچه ها را در گوشه اتاقها به صورت جمع شده و یا درازکش دفن کرده بودند. همراه یکی از کودکان یک آویز سنگی قرار داده شده بود. افراد بالغ را به طور کاملا جمع شده دفن می‌کردند. معمولا یا هدایایی نمی‌گذاشتند
یا بسیار اندک بود. در یک مورد مردی را همراه با گردنبندی که دارای 71 مهره سنگی و صدفی بود دفن کرده بودند. در کنار بقایای اسکلت دیگر اثر حصیر مشاهده شد که به نظر می‌رسد گاهی از حصیر برای پوشش جسد استفاده شده است. در یک مورد استثنایی یک گور دست جمعی شامل جسد یک فرد بالغ و یک نوجوان و یک کودک که در تابوتی گلی به طور درازکش قرار داده شده بودند با هم دفن شده بود. تدفین‌ها در درون یا مجاور فضای سکونتی، برخی موارد در حیاط خانه‌ها، گاهی هم در آوار بناهای فرو ریخته دفن می‌شدند. این رسم نشان می‌دهد که یک پیوند نزدیک میان مردگان و خانواده‌های زنده بوده و احتمالاً ریشه در باورهای نیاپرستی داشته است. بیشتر اجساد در حالت چوب‌پاتمه‌ای قرار داده شده بودند. بدنها معمولاً به پهلو خوابانده می‌شدند. این وضعیت در محوطه‌های همدوره زاگرس مثل علیکش و چوغلگلان هم رایج بوده است. بررسی‌ها نشان می‌دهند تفاوت معناداری میان تدفین زنان و مردان دیده نمی‌شود، اما کودکان نیز درون خانه‌ها دفن شدند که نشان دهنده جایگاه خانوادگی همه اعضا بدون تبعیض بوده است. آنالیز استخوان‌ها و ایزوتوپ‌ها نشان داده که اسکلت‌ها رژیم‌های غذایی مبتنی بر منابع محلی، گوشت و لبنیات و دام‌های اهلی بهره‌مند بودند. اما در مورد باورهای مردمی در گنجدره، دفن مردگان در زیر خانه‌ها یا در آوار ساختمان‌ها نشان می‌دهد مردم گنجدره باور داشتند که روح مردگان باید در کنار خانواده بمانند. این امر را می‌توان نوعی نیاپرستی یا باور به حضور مداوم نیاکان در زندگی روزمره دانست. نبود گورستان مستقل نشان می‌دهد مرگ و زندگی از هم جدا نبوده، بلکه در هم تنیده بودند. استخوان بز و دیگر جانوران همراه تدفین‌ها نشانه‌ای از نقش آیینی حیوانات است. چون گنجدره که از نخستین کانون‌های اهلی سازی بز است، بز احتمالاً جایگاهی نمادین در آیین‌ها داشته، شاید بتوان حامی زندگی یا روح محافظ بدان اطلاق کرد. ببخشید. نبود تفاوت میان تدفین زنان و مردان یا میان کودکان و بزرگسالان نشان می‌دهد که باورهای اجتماعی مذهبی هنوز بر اساس برابری خانوادگی بوده. این هم نشان می‌دهد دین یا آیین‌های آنان بیشتر خانوادگی و اشتراکی بوده، نه ساختار یافته با طبقات روحانی یا معابد بزرگ. شواهد معماری، پیشینه سکونتی، معبد آیین‌های مشخصی کشف نشده، اما وجود فضاهای باز درون محوطه نشانگر مراسم جمعی کوچکی است، احتمالاً جشن‌های مرتبط با دامداری، اهلی سازی یا تغییر فصول. این سنت‌ها احتمالاً در قالب آیین‌های خانوادگی، نه پرستش نهادی برگزار می‌شده است. خلاصه ببینیم که ویژگی‌های منحصر به فرد گنجدره با توجه به اطلاعاتی که ارائه دادیم چیست؟ کاوش‌های فیلیپ اسمیت و پژوهشگرای بعدی نشان داد که گنجدره برخلاف شکار طبیعی الگوی ذبح به گونه‌ای بوده که بیشتر نرهای جوان قربانی می‌شدند و ماده‌ها برای تولید میست نگاه داشته می‌شدند. این الگوی انتخابی تنها در شرایط مدیریت گله ممکن است و بدین ترتیب گنجدره را می‌توان نقطه آغاز فرایند اهلی سازی بز در تاریخ جهان دانست. اهمیت این یافته‌ها در آن است که برای نخستین بار انسان به جای اتکا به شکار و گردآوری به تولید نظاممند منابع غذایی از طریق مدیریت حیوانات روی آورده است. علاوه بر این شواهد، معماری خانگی، خانه‌های مستطیلی با دیوارهای خشتی و رسم تدفین مردگان درون خانه‌ها بیانگر آن است که زندگی، مرگ و سکونت در پیوندی نزدیک هم قرار داشته و جامعه گنجدره بر بنیان‌های خانوادگی و معیشت اشتراکی استوار بوده است. نبود گورستان‌های جداگانه و فقدان نشانه‌های تمرکز ثروت یا قدرت تصویری از جامعه برابر و ساده به دست می‌دهد. وجه تمایز گنجدره نه تنها در تاریخ ایران بلکه در مقیاس جهانی اهمیت دارد، زیرا این محوطه حلقه کلیدی در گذر انسان از شکار گردآورنده به تولید کننده است.
اهلی سازی بزرگ گنجدره آغازی بر انقلاب نوسنگی به شمار می رود و نقش بنیادی در شکل‌گیری اقتصاد تولیدی و پیدایش تمدن‌های بعدی ایفا کرده است. اما همونطور که گفتم گنجدره با یک سری چالش روبرو هستش. مقاله گزارشی هستش از آقای دکتر حجت دارابی که اشاره کردیم که از استادان باستانشناسی دانشگاه رازی کرمانشاه هست که میگه گنجدره مانند یک کوه یخی هر روز آب میشود و این زمین‌های کشاورزی داره میان حریم گنجدره و خود گنجدره رو تملک میکنه. البته این گونه حرکت ها بیشتر ناشی از عدم شناخت مردم از ارزش های نهفته در درون میراث فرهنگی یک جامعه هستش. اگر مردم به ارزش های نهفته در این آثار واقف باشن، خودشون اولین پاسدار و مراقبین از این آثار هستن و آثار رو به خوبی نگهداری میکنن. بنابراین همونطوری که در جهان فرض هست، آموزش یکی از اولین پایه‌های حفاظت و صیانت از میراث فرهنگی هر کشور به شمار می‌رود و این برنامه‌های ما که جنبه آموزشی داره، با سعی می‌کنیم ارزش‌های نهفته در این آثار رو با شما در میان بذاریم. اما بریم سراغ کتاب شناسی. کتابی هست از آقای فیلیپ اسمیت که در مورد باستانشناسی دوره نوسنگی در ایران هستش. کتابی هستش در مورد اسکلت، دست چپ اگر میبینید، در مورد تاریخ اسکلت های انسانی در گنجدره هستش که متعلق به اوایل دوره نوسنگی هستش. کتاب بعدی تجزیه و تحلیل حرارتی سفالهای گنجدره هستش. مقاله هست آقای حجت دارابی که اشاره کردیم نوشته در مورد جنبه‌های اجتماعی دوره نوسنگی در غرب ایران هستش. کتابی هستش در مورد باستانشناسی ایران از دوره نوسنگی تا امپراتوری هخامنشی که اثر باستانشناس معروف ایران آقای حسن فاضلی نشکی هستش که بخشش به در واقع گنجدره اختصاص داره. اینو که اشاره کردیم بهش. یک مقاله دیگه هستش در مورد تدفین ها هستش و خاطره اجتماعی که کار گروهی هستش. بعد اینم که اشاره کردیم بهش. کتابی هستش در مورد دوره نوسنگی فلات ایران بر پایه تحقیقات اخیر هستش به آقای کوروش روستایی نوشته و خانم مرجان مشکور. آقای ریختر، توبیاس ریختر که اشاره کردیم که از دانشگاه دانمارک اومدن روی گنجدره کار میکنن، در واقع تجدید یعنی بازبینی اطلاعات گنجدره در دوران نوسنگی هستش در زاگرس مرکزی. کتابی از آقای فرانک هول در مورد باستانشناسی غرب ایران هستش، سکونتگاه ها و جامعه از دوره قبل از تاریخ تا دوره فتح اسلام. کتابی هست از خانم ملیندا زده، اهلی کردن در واقع کشاورزی در حوزه مدیترانه و اشاره به گنجدره هم داره. باز از همین خانم کتابی هستش که در مورد اهلی سازی بوز هستش در منطقه زاگرس که 10,000 سالشون معتقد خدمت داره. کتاب آقای حجت دارابی هستش، یعنی بازشناسی دوره نوسنگی گنجدره هستش، یک نگاه، یک بصیرت جدیدی به بازکارهای حفاری های قبلی هستش. مقاله هست در مورد گوسفند، مدیریت بز و گوسفند در دوره نوسنگی هستش در منطقه زاگرس هستش. کتاب مطالعات باستانشناسی گنجدره هستش بالا فیلیپ اسمیت. کتاب دیگه در مورد روند نوسنگی در منطقه زاگرس هستش که در مورد تپه آسیاب و گنجدره رو
دوباره مورد بررسی قرار دادن. نوآوری های معماری و تجربه هایی که در گنجدره ایران انجام شده، اونم که گفتیم. مقاله هست ترجمه کاری که آقای فیلیپ اسمیت کرده، بازتاب 4 فصل حفاری گنجدره که آقای عادل فرهنگی در فصلنامه علمی اثر هستش. کتاب هرسین در آینه تاریخ باستان هستش، آقای باقر علینی و عادل فر و پوریا اسماعیلی نوشته و گنجدره اشاره داره. بررسی های دوران دیرین سنگی هستش، ترجمه کتاب آقای فیلیپ اسمیت که آقای دکتر عزت الله نگهبان پیر باستان شناسی ایران ترجمه کرده. کتاب ایرج افشار سیستانی در مورد کرمانشاه و تمدن‌های دیرینه آن این به گنجدره هم در این کتاب اشاره شده. کتاب خانم فریده رضایی ایران در سپید دمان تاریخ هستش، در مورد گنجدره هم در این کتاب اشاره داره. آقای فرهنگی رو گفتیم. کتاب پوریا اسماعیل فر و عادل فر در مورد هرسین در آینه تاریخ هستش، در اونجا هم به گنجدره اشاره داره. کتاب خانم فریده رضایی و ژان وندربرگ است در مورد زاگرس مرکزی شرقی در دوره باستان، دوره نوسنگی که شواهدی از گنجدره اشاره شده توش. کتاب آقای صادق ملک شهمیرزادی و ورجاوند تبیین کارکردپذیری پیش‌الگی‌های نخستین وقت در شهر کهن ایرانی هستش که در به زاگرس و گنجدره هم اشاره داره. فراپارینه سنگی و نوسنگی در دره سمیره زاگرس مرکزی، گزارش فصل اول لایه‌نگاری در تپه گنجدره هرسین استان کرمانشاه که آقای حجت دارابی، توبیاس ریشتر و موریتسن این کتاب رو نوشتن. خیلی ممنون از توجه شما علاقه‌مندان به فرهنگ و تاریخ ایران. انشاءالله ما در جلسه بعدی در مورد تپه علیکش در دهلوران ایلام صحبت خواهیم کرد. صحبت‌های ما ادامه دارد تا بتوانیم معروفترین محوطه های تاریخ ایران قبل از مهاجرت آریایی ها در دوره هخامنشی رو ما به شما معرفی کنیم. خیلی ممنون از توجهتون و خداحافظ.